الان توی دهانه ی آتش فشان تنفر نشستی که هر لحظه ای ممکنه تو رو خاکسترت کنه. دختر حواست کجاست؟ ممکن بود بیافتی. نمیخوای ازم تشکر کنی؟ تشکر برای چی؟ برای چی؟ همین که تو رو از سنگسار شدن نجات دادم. نجات دادم نه؟ فکر کن که اگه من جلوی همه میگفتم که تو رو میشناسم، و این همون دختره که از عشق من دیوونه بود. حتی با فکر عصبانی شدنم نفسش بند میومد. و همونی که بهم التماس میکرد، خرم لطفاً مامانتو خواستگاری من بفرسته. بگو اون وقت چی میشد؟ پدر شوهرت از موهات میگرفت و از خونه مینداختت بیرون، و اون شوهر عاشق پیشت، اون دیگه لازم نبود خیلی معطل کنه. فقط 3 کلمه میگفت. و تمام. آخه اون خیلی بهت اعتماد داره و وقتی اعتماد از بین میره حاله، پس نسبت ها خیلی زود تموم میشن. خورم ببین این حرفا رو نزن. اون حرفای گذشته بود. من از نادونی و جهالتم بود. من الان دیگه توی مسیر دیگه قدم گذاشتم. تو هم داری با صمیم وارد دیگه مسیر میشی. آره من این کارو میکنم، وارد این مسیر میشم، اما تو رو به عقب حال میدم. اون قدر عقب که حتی انسانم وجود نداشته. نه. چرا نه؟ ها؟ من تصمیم خودم رو گرفتم. حاله هر اتفاقی که برای من افتاد الان برای تو میفته. هر چیو که من گذروندم تو هم باید بگذرونی. دربدری، ناامیدی، گرسنگی، بی‌آبرویی و مرگ. همونطور که من مامانم رو از دست دادم، اگه همونطور تو بچه تو مرده ببینی عالی میشه. دیروز باید اتفاق میافتاد. اگه من واقعیت رو میگفتم با یه ضربه از این دنیا محو میشدی، اما نه. میدونی حاله میخوام رو شاهرگت پا بذارم و با لذت درد کشیدن تو ببینم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.